بله سلام شاگردای عزیز، خدا کنه روزک خوب شروع کرده باشین. باز رسیدیم به آخر هفته. امروز روز آخر هفته، صبح و دیگه صبح بخیر رخصت هستیم. شروع میکنیم از تاریخ امروز. امروز کدام تاریخ است؟ امروز از 14 14. کدام روز است؟ فریدا. Den fredag 14 augusti 2020. Nästa månad är september. ماه آینده است سپتامبر و ماه قبلی بود یولی. میریم میبینیم هفته کدام هفته است؟ هفته از 33 33 vecka 33. یک دفعه ماه را براتون تکرار میکنم. بخاطر دیروز نتونستم. ینواری، فبرواری، مارس، اپریل، مای، یونی، یولی، augusti, september, oktober, november, december. روزهای هفته از مانداگ شروع تا فریداگ روزهای رسمی است، یا درس میخوانم یا کار میکنم. لورداگ و سونداگ روزهای رخصتی است. میریم سر کارخانگی خود. در کارخانگی ها میبینیم چی گپ است. امروز شما کارخانگی بسیار زیاد نداریم، از او خاطر میریم کل هفته خود یک دفعه تکرار میکنیم. درست است؟ قسمی که گفتیم هفته خود تکرار میکنیم. از هفته دلتی خود این قسمت هایش بسیار مهم است. شما باید بتانین اعضای بدن تکرار کنید. ایره در روز دوشنبه قیچی کردین، میتونین که نمیاره تکرار کنین. دهنه چی میگه، گوشه چی میگه، بینیره چی میگه، دانه دانه یاره تکرار میکنین. دیگه چیزاش زیاد مهم نیست. البته لغتایش مهم است که لغتا را شما باید بتانین که وقتی که کسی برتان نشان میده که ای چی است، شما باید هر کدامش جدا جدا بتانین که نوشته کنین و بگوین که کدام قسمت چی میگه. درست است؟ در اینجا سعی کنین. گفته وار هار هن اوند. گفته در کدام قسمت خود ای درد داره. شما آن قسمت های دردش باید گفته بتانید که در کدام قسمت های خود درد داره. اینجا مثلا مریضی ها را گفته بتانید، تشریح کرده بتانید. مثلا هن är förkyld. Jag har diarré. یک چیز را که ما و لیسا متوجه شدیم، شما گرفته بودین یگان تا اونت درد میگنه. همیشه درد شما میتونید که در قسمت بدن بگوید. مثلا jag har ont i handen, jag har ont i armen, jag har ont i huvudet. اتو گفته میتونین یا قسمت بدن هم میتونین بگوید که اینجا درد میکنه. ولی هیچ وقت گفته نمیتونی که مثلا معده خرابی ما درد میکنه، یا بگویی که سرچرخی ما درد میکنه. میتونیم گفته که در دریام گفته نمیتونیم. یا بگویم الرژی ما درد میکنه، گفته میتونیم. مثلا گفته نمیتونی که بگویی که jag har ont i allergi. jag har مثلا jag har ont i yr. قسمی گفته نمیتونیم. درست است؟ این غلطی هایی بود که در کارخانگی ها بسیار زیاد شده بود. دیگه از او خاطر تکرارش حتمی است. متوجه گپ باشین که هیچ وقت شما نمیتونین اون تکت مریضی استفاده کنین. اون تکت اعضای بدن استفاده میکنین. مثلا jag har ont i huvudet. نمیتونین گفته که jag har ont i förkyld یا jag är ont i förkyld. اتوری چیزا گفته نمیشه. درست است؟ مثلا jag har ont i hösten. گفته نمیتونی که من درد دارم در بین سلفه خود. کی گفته میتونیم
دریام هم تو گفته نمیتونیم. یا مثلا فبر نمیتونیم گفته که یا هار اونت ای فبر، ما در تو خود درد دارم، در بدن خود درد دارم وقتی که تو میکنم. توی گفته میتونین ولی تو گفته نمیتونی در تو هم درد است. یا گفته نمیتونی که مثلا یا هار اون نر یا کرکس، یا هم گفته نمیتونی که کتازی هم اونت استفاده کنین. نمیتونین اونت یک جای که دل بدی استفاده کنین. درست است؟ این چیزها را متوجه باشین در بار دیگه. این لغت هاییست که باید تکرار شوه. این آرام تکرار کنین. مریضی ها را باید بفهمین. این چیز شما باید چی را بفهمین؟ هم مریضی ها را بفهمین، هم اعضای بدن تکرار کنین. این دو چیز بسیار مهمه از امی حفتتان است. ها اینجا میبینیم از این داستانه که ما شما خوانده بودیم، لیسا یک چند جملهش گرفته برتان کشیده. و چند جمله رو میبینیم که چی هسته. باش که کم کلام کنیم. اینجا گفته یاک هار اونت ایهو بودت، میگه من دارم در سر خود. در سر خود گفته نمیتونی من دارم درد در سلفه خود، من دارم درد در میده خرابی خود. نه من گفتم قبلا هم تکرار کردیم. یاک هوک، اینجا گفت یا هار اونت ایهو بودت، من دارم در سر خود. و اینجا برتان میگه یاک هوک، من هستم مریض. یاگ مور اینت برا، من خدا خوب احساس نمی کنم. یا مور دولیک، من خدا بد احساس می کنم. دولیک بد، خراب احساس می کنم. اینجا گفته سوسین، بسیار افسوس. سوسینت کریه بوده شفای عاجل. شفا بر تو قسمی میشه. شفا بر تو یعنی بخیر زود خوب شوی. هن سنوویک، فرق بین سنوویک و فرشیل است که سنوویک اصلا سنوویک ریزش هم میگه. ما ریزش مریضی را میگیم و جاری شدن او بینی را میگیم. سنوویک جاری شدن او بینی را میگه و فرشیل اما خود مریضیش را میگه. مثلا هن فرشیل و هن سنوویک ریزش داره از بینی خود. هوودورک درد سر میگه. این چیز اونت ایهوود است. هوودورک این چیز اونت ایهوود است. درست است؟ خب این لغتایی بود که از این داستان گرفته شده بود. میبینیم در کجا بود؟ هون هوک، او است مریض. هون هار اونت ایهوودت، او دارد در سر خود. و اینجا گفته هون هار اونت ای هلسن، در گلون خود درد دارد. گفته نمیتونیم ما شما که در سلفه خود در تور خود سیست. این اینجا میبینیم که چی گفته؟ یعنی اینجا گفته که یاک خوب، من مریض هستم. و اینجا گفته سو سینت، بسیار افسوس، جای افسوس است. و اینجا گفته کریه بوده شفای عاجل برد. ها این حالا میریم سر اصل درسای خود که وقت ما کم است. میبینیم اصل درس ما از این قسمت شروع میشه. این تکسته که دین روز خواندین، این تکست میارین در این قسمت نوشته میکنین. این تکست میارین در این قسمت نوشته میکنین. بعد از او باز اینجا هست یک دانه فیلم. این فیلم
لیا گورتیل اپوتکت. لیا کدام دختر است که میره به دواخانه. کدام فیلمک است شما ایره گوش میکنید. بعد از او درباره امی دخترک سوال است. از امی تاریخ است که باید حل شود. اسکریپ سوار på frågorna. میگه بنویسین جواب به سوال ها. هور مور لیه. چی حال داره لیه؟ وار handlar لیه. در کجا خریداری میکنه لیه؟ در کجا؟ در مغازه غذا، در دواخانه، در کدام سوپرمارکت، در کجا؟ واد شوپر لیه. چی خریداری میکنه لیه؟ واد کاستر پاکتت. میگه چقدر قیمت داره امو پاکتی که خرید. واد یور لیه همه. و چی میکنه لیه در خانه؟ این هم کارخانه امروزتان است. فریدا 14 augusti kroppen. اینجا چی میکنین؟ اعضای بدن که تکرار کردین خوب یاد گرفتین میارین دانه دانه در این قسمتان نوشته میکنین. اینجا برتان گفته سکریف نوشتش میکنین. درست است؟ ها کارخانگیتان اینم قدر بود. خدا کنه فهمیده باشین. تکرار لغت ها ضروری است. لغت هایتان تکرار کنین از هفته دیگه. اعضای بدن و مریضی های مختلفه. اگر سوال برتان پیدا میشه میتونین کتمه یا کتلیسه در واتساپ به تماس شوین. روزک خوب داشته باشین. خدا حافظ.